چطور؟ تو با وجوده که میفهمی بازم میخوای او دختر در کاری بگیری؟ خیلی چی کنم؟ خود ما گفتیم که دوشنبه بیا، وقتی که آمد حالا بگوییم که نشد. خود درست است. اما اگه ای که بازم یک جای شون بیان فکر کردی یا نه؟ تیجانی گپاره دراز نکن. یک دو روز بعد فراموشش میکنه. او دخترم را استاد احمد عروسی کرده. تشویش نکو، یک دو سال بعد کل چیز یادشان میره. تو یک قسم فکر میکنی ترکان جان؟ فکر میکنی وقتی استاد قدیر اونا را خوش ببینه باز عشقی که نسبت به فاطمه نور داره را فراموش میکنه؟ این دخترم فقط به می خاطر به کار گرفته. اما استاد قدیر قسم که تو فکر میکنی نیست جانم. باور کو هیچ دقیقه چیز نیستم. من به یک استاد موسیقی ضرورت داشتم. وقتی سیویش دیدم بسیار خوب بود. در ایتالیا درس خوانده بود. بیبی ترکان جان، این کار را که تو میکنی داخل جگر خونت میسازه. تو نمیفهمی؟ تو ندیدی که امروز او دو نفر چه قسم طرف یک دیگه خود سیل میکردن؟ دیدم. بسیار یک چیز عجیب بود. قسم رویه کردن فقط یک دیگه خدا نمیشناسه. یک دقیقه